قهر کردن قبول داری یه نوع نازی کردن دخترونه است؟ آره، قهر یعنی کردن. داره خودش رو ناز میکنه، میگه آقا دست منو بگیر به بغل خودت بیار، من عصبی هم از دستت ولی تو باید منو برگردونی. رهبر مگه تو نیستی؟ مگه ادعاد نمیشه مرد رابطه ای نشون بده؟ یه سرباز تو، یه فرمانده ارتش تو ازت ناراحته، اون از تو ناراحته، تو هم میگی منم از کشورم ناراحتم، بلند میشی میری. این شد یک رهبر. حالا این یک سرباز و یک فرمانده مثلا درستی نبود، چون که الان میگیرنش به چند تا دوست دختری و چند تا همسری و نه یک باید تک باز- سربازی باشه. نه به هر حال یک رهبر چرا باید زمینش رو ترک کنه؟ یک رهبر هیچ وقت زمینش رو ترک نمیکنه، مگه اینکه به اندازه کافی ضعیف شده باشه که مگر اینکه مثل بخواد سقوط کنه حکومت، وقتی مگر که اینکه داره. بخواد سقوط کنه و بخواد واقعا یه تموم بشه همه چی. ولی اینکه پسرا انتظار دارن من قهر میکنم این دنبالم رو بیافته التماس کنه، ببین قبول ندارم اینو. اگر میخوای آقا، من تو دوره مردولفا یه ذره زن ستیزی حرف زدم. اگر میخوای زن التماس کنه بهت، اولا که این چیز خوبی نیست. اگر میخوای عذرخواهی کنه باید تو زمین بمونی و آقا براش جنگ و آروم کن، بعدش توضیح بده که آقا این کارات اشتباهه. انقدر توضیح بده، انقدر سعی کن مخ زدنت خوب باشه. توی دوره لاملفسین اینا رو من گفتم، کسایی که شرکت کردن میدونن. انقدر مخ زنیت خوب باشه، انقدر ناناز حرف بزنی که دختر گارد نگیره، بتونی اگر رفتاری واقعا اشتباهه، واقعا و اون دختر رو دوست داری، صلاحشو میخوای، بتونی تغییرش بدی. تو ارزه نداری دختری رو تغییر بدی، ارزه نداری. مثلا این دختری رفتارش اشتباهه، بعد تو اکسپلور من میبینم صد هزار نفر لایک میکنن، پستشی نوشته، پست نوشته دخترها حاضرن ببینن ولی تغییر نکنن، بمیرن ولی تغییر نکنن. کی هر میشه حرفی زده؟ تو اگر درست با حس درست با دلایل درست به دختر نشون بدی که آقا این کارات داره من آسیب میزنه، به رابطه داره آسیب میزنه، چند بار تکرار بشه من واقعا قلبم درد میگیره از این کارت. به نظر دخترها درصد زیادی خودشون تغییر نمیدن؟ چرا واقعا؟ به خاطر تو هم که شده، به خاطر عشقشون تغییر میدن. حالا جان بفرما. ببخشید، من بفرمایید. از محور بحث اصلی خارج نشیم بگم تقصیر خود دخترها هم هست توی یک مسائلی که اجازه نمیدن اون مرد اون مردونگیش رو ابراز کنه، چون که مردها اصولا دوست دارن مورد نیاز باشن. تا وقتی که ازشون درخواستی نشه، این مردونگی که بروز داده نشده به شکل تحقیر در میاد توی شخصیتشون، یا بقیه رو تحقیر میکنن، یا به شکل خشم در میاد، یا به شکل مواد مخدر و اینجور چیزا حالا در میاد، به یه شکل منفی در میاد. پس نباید گارد داشته باشن علیه این که برای یه دختری کادو بخرن، برن دنبال یه دختری، هواشو داشته باشن، چه از نظر دخترها گارد دارن اینو؟ ام، چی؟ دخترها این گاردو دارن؟ دخترا آره، با این که مثلا میگن آره ما مستقلیم، ما میخوایم کاملا از کسی چیزی نگیریم، دستمون تو جیب خودمونه و اینجور چیزا. به نظر من این تا یه حدیه. تا یه حدی باید اجازه بدی که مردت خودش رو ابراز کنه برات و بدونه که برای تو با ارزشه، وجودش پر ارزشه، و ازش تشکر کنی به خاطر اینکه مردونگیشو داره نشون میده. به نظر من این موردم اشکال خانم هاست. حالا همش راجع به مردا باید گفتیم، میشینم یه اصلا این اشکال. تایپ خانوما که شما میگی، من فکر میکنم اکثر مردا اصلا این تایپ رو نمیشناسن. من میشناسم یه سری دخترها آقا لوندی ندارن. یعنی چی؟ یعنی بعدشون میاد ناز کنن،
بعدشون میاد به عنوان یه زن، اصلا تو طبیعت هم هست، یه پرنده ای، خب بیادبی اینو دارم میگم، یه پرنده ای میخواد با یه پرنده ماده دیگه جفت بخوره، ازدواج کنه. وقتی یه پرنده ای میخواد با یه پرنده دیگه ازدواج کنه، بهش یه حشره میده. خب براش میره. آره یا براش میرقصه. حالا رقصیدن مرده چیه؟ رقصیدن مرده اینه که اون فیونا رو از اون قله نجات بدن. خیلی اوقات رقصیدن یه مرد چیه؟ مثلا میگم دختره یه جا کار میکنه، خب صاحبکارش پیشنهادهای نامناسب داده. پسرها خیلی اوقات آقا رقصیدنشون و ابراز وجودشون باید این باشه، بره با صاحبکار حرف بزنه، بگه که فلانی این چیزا درست نیست، جمع کن خودتو. خیلی اوقات رقص یه مرد میتونه این شکلی باشه. درست میگم؟ تایید میکنی شما یا نه؟ واقعا درست میگید کاملا. اه. همه چی که همین جوری باش صحبتم کنه همون جلب توجه رو میکنه برای زنش، همسرش، پارتنرش. درست. مثلا نمیذارم دیگه بیاد اینجا کار کنه در صورتی که مثلا این اخلاقو دوباره ببینم. آره حالا نمیذارم کار بکنه به کنار، اگر حتی این رفتار، گوش کن، مثلا این پسرا خیلی تا اینجاشو بلدن، اما رهبریه چی میگه؟ میگه اگر صاحبکارش مثلا دخترها رو اخراج کرد، تو مرد چقدر عرضه داری برای دختر کار پیدا کنی دوباره؟ چقدر عرضه داری با ماشینت یا نه پیاده با اسنپ دست دختره رو بگیری تو مصاحبه ها، ببری دختره رو، کار جدید رو پیدا کنه. خیلی پسرا خراب کردن خوب بلدن، دعوا رو خوب بلدن، درست کردن بعدش هم بلدین. اگر بلد باشین شما یک مرد رهبرید، شما مردی هستید. قبول داری بر اون مرد رهبر دختر رو واقعا له له میزنن چون نیست؟ بله. یعنی پیدا میشه. واقعا خیلی سخت پیدا میشه، چون این تایپی که بخواد شناخت داشته باشه، درک داشته باشه، استراتژی داشته باشه. قبول داری بیشتر دخترها توی تایید دلشون استراتژی مردو خیلی جذاب میدونن؟ آره قبول دارم. چه برای بیزینس، چه برای به دست آوردن دختر. مثلا پسرها اومدن مطالعه کردن که دختر مثلا ساعت 2 و 5 دقیقه میاد یه کافه میخوره، از این کافهیه به کافهیه میسپاره، میگه این دفعه خواست دختر حساب کنه بگید که آقای فلانی حساب کرده، بعد شماره من رو بهش بدید. بعد دختر کنجکاو شه ببینه آقای فلانی کیه، فلان چیه، بعد اینجوری یه ارتباط شکل بگیره. قبول داری خیلی جذابه؟ آره. 100 تومن یه قهوه حساب کردی یا ولی تضمین کردی که یه ارتباطی آروم آروم شد. خیلی خوشگله این ارتباط، چقدر داستانیه، چقدر رمانیه. و این استراتژی و هوش مرد به شدت جذابه. نمیدونم تایید بازینم میکنی نه؟ این به نظر من توی همون لایو قبلی که در مورد شماره دادن صحبت کردیم و ارتباط گرفتن و اینا، بازم خیلی کاربردیه. مثلا به شخصه اگه من توی کافه باشم بگن فلانی میز شما رو حساب کرده، من نگاه فلانی میکنم، جلب توجه میکنه واقعا. نه و میگم قدرت نمایی میکنه، آره، رقصه. و میگم که چه جنتلمنی، منو نمیشناسه ولی ببین خود اصلا میدونی تو این کار پیام این کار چیه؟ زورشو دارم، عشقم میکشه این کارو بکنه. حالا اگر دوست داشتی با من حال میکنی، بیا هم دیگه رو یه حرفی بزنیم. ببین اونو قشنگ رفتار لاتی ها، قبول داری؟ آره اونو 100% من به عنوان یکی که ته ذهنم میذارم که مثلا این کارو کرده، طبق اون کاری که کرده قشنگ شناسایی میشه شخصیتش. آفرین. و اگه بیاد جلو بخواد شماره بده من ازش میگیرم. اصلا بیاد جلو هم نه، من به نظرم باز یه مرد رهبر اینجور جا سعی میکنه دختر رو کمتر معذب کنه، به گارسون بگه که آقا اینو بگو آقای فلانی یه کاغذی بنویسه، شماره‌ش هم زیره، بگو ایشون حساب کرده.
آره این اینم حتی هست. بهتره، چون الان باز شما اینا رو انقدر دختر شما پاکی هستی اصلا اینا بلد نیستی، ولی من چون امیدوارم که درک کنید من اصلا ندیدم به چشم. معلومه که درک میکنیم. واقعا ندیدم یه همچین میدونی آدمی. و قبول داری بحث پولش نیست، خیلی اوقات میتونه 100 تومن فقط یه شیر قهوه باشه، 100,000 تومن. متاسفانه این رفتارا خیلی وقت فراموش شده و به خاطرات پیوسته. یعنی دیگه فقط تو کتابا میبینی. اینا فراموش شده. الان مهم این شده که کی دنگشو میده. من با دون گرفتن توی رابطه عاطفی به شدت مخالفم. واقعا خیلی کار زشت و چیپیه. چون رابطه عاطفی هیچ موقع 50-50 نیست. با رابطه آقایون یه قاطی میکنن، پسرا میدونی چه قاطی میکنن؟ میگن برابری جنسیتی، پس یعنی ما تو رابطه میریم یعنی 50-50. برابری جنسیتی اصلا هیچ ربطی به رابطه نداره. من یه بیادبی بکنم ببخشید، اگر واقعا برابری میخواید خب پس باید دیگه نمیگم دیگه، خانم ستایش فهمیدن چی میخوام بگم ولی نمیخوام بگم. نه خب برابری جنسیتی توی قانونه، یه مرد حق رأی داره، زن حق رأی داره، مرد حق دیه داره، زن حق مرد داره. توی رابطه ما زن و مرد داریم، نر و ماده داریم، ما باید مکمل هم باشیم. کسی میتونه برابری جنسیتی توی رابطه داشته باشه که گیه، دو تا مردن، دو تا مردن، اونم نه هر گیی، گیی که گیی که دوتاشون اوکی باشن. یعنی یه گیی که گی برتره، گی تاپ بهش میگن، حتی اون باید خرج کافر رو حساب کنه. خیلی خوب. اگر برابری جنسیتی میخواین برید با رفیقتون، اصلا حتی اگر دو نفر لزن، اگر یه نفر تاپه یعنی یه نفر رفتاره مردونه داره توی اون رابطه، اون باید حساب کنه. نه اگر دو طرف کاملا مساویان خب حساب کنه، ولی تو رابطه یه زن و مرد هیچ موقع دو طرف مساوی نیست. اصلا مساوی باشه اینو بندازین اصلا به کنار. تو چجوری به عنوان یه مرد اصلا میدونی اون مردونگی اون غیرت کجاست که اجازه بدی دختر دست و جیبش ببره؟ تو همین ایرانش و تو کل جهانش متوسط مردا بیشتر در میارن. تو چجوری غیرتت قبول میکنه کسی که متوسط کمتر از تو در میاره حساب کنه یا دنگشو مساوی بده؟ من بعدش هم تو در حد یه رابطه کافه رستوران پول نداری، حتی شوهر در میاد. خب حق نمیدی دختر اینو بگه که من با این آینده ندارم؟ من به پسرها انقدر میگم آقا به خودتون فشار بیارید، یه کسی بشید. میدونم سخته، میدونم خیلی سخته، ولی اگر میخواید جزمون 1% برتر بشید باید راهتون رو جدا کنید از اکثریت. بعد من وسط کلامتون یه چیزی عرض کنم. همون شده بود حرفم، خواهش میکنم بفرمایید. من اکثرا مردها دعوت کنندن به یه کافه، به یه رستوران. مردا مثلا دیتو انتخاب میکنن، دختره که نمیگه من میخوام ببینمت اکثرا. و من به شخصه خودم که زنم، وقتی من به دوستم میگم دوست دخترم بیا با هم امشب بریم غذا بخوریم، من حساب میکنم چون من دعوتش کردم. متوجه چی میگم؟ من دعوت کردم که بریم بیرون غذا بخوریم. جدای از این که مرد باید پرداخت کنه، خب کسی که دعوت میکنه باید پرداخت کنه. الان از فردا دیگه دعوت نمیکنن. ببین میدونی قضیه چیه؟ آخه میدونیم دختر به چیه مرد دل خوش کنه؟ تو داری نشون میدی زمان قدیم اینجوری بود، مردا توی زمان مثلا 1000 سال پیش قدرت شمشیرزنی، مهارت شمشیرزنی داشتن، برای دختر اینجوری دلبری میکردن. تو چجوری میخوای دلبری کنی؟ چرا تو رو انتخاب کنه؟ دختر یه بار، آقا دخترها چند همسری نیستن، دخترها
اینکه بخوان همزمان با چند نفر باشن نیستن. اگر همزمان با چند نفرن مطمئن باشید از هیچ کدومشون خوششون نمیاد. خب چرا یه دختر باید تو رو انتخاب کنه یکی دیگر رو انتخاب نکنه؟ تو حالا به این موضوع فکر کردی؟ مزیت رقابتی چیه؟ چجوری میتونی نرای دیگر رو زیر خودت بگیری؟ با چی؟ اگر با زور بازوته، خب با زور بازوت داری کارگری میکنی یا مثلا رفتی توی شغل بادیگاردی؟ من الان برای سمینارم بادیگارد استخدام کردم، قیمتش هم خوب بود، درآمدش هم خوب بود. آیا با اون زور بازوت تبدیلش میکنی به چیزی که قابل استفاده باشه؟ بعضی پسرا فکر میکنن همین که من هستم. میدونی از این انروتیت من و درسای موفقیتیشو خیلی دوست دارم ولی درسای زن ستیزیشو اصلا دوست ندارم. میگه من هستم اینجا برای اینکه یه روز خواست حمله بهت بشه من مراقبت باشم. اول اینکه یه آدم چاقوکش بخواد بیاد، تو با دست خالی هیچ جوره حریفش نیستی. اینو خیالت راحت کن. یعنی من مربی دفاع شخصی داشتم، برای با خودم شخصی کار میکرد. گفت سورن طرف چاقو دیدی، تیزی دیدی، هر چی دیدی، اصلا تو بگو خداوندگار رزم، خداوندگار نمیدونم قدرت، دیدی طرفش نرو، میزنه. تو بتونی بزنیش یه دستت هم بکشه تو افتادی. همینجوری باید دست تو یه دست دیگه که ناکار شده دست دیگه تو بگیری که خون نیاد، تموم شدی. آره طرف چاقو داشته باشه دیگه فقط باید بری، نباید باش درگیر بشی. خب الان واقعا تو مگه بادیگارد دختری؟ اگه بادیگارد دختری پس کدوم بادیگاردی میاد تو تخت با دختر میخوابه؟ اگر بادیگاردشی. میدونی من به نظرم پسرا باید منطقی باشن و من رو به عنوان کسی قبول کنن که آقا من با دختر واقعا ارتباطم خوب بوده و من دارم اینا رو میگم. میخواین شما از کی یاد بگیرید؟ نه کسی که ارتباطش خوب بوده یا کسی که فکر میکنید ارتباطش خوبه؟ میگم که پسرها اکثرا تحت تاثیرن، تحت تاثیر، در حالی که تجربه ای از دختر و با دختر بودن و مشکلات دخترها توی این جامعه نداشتن، اصلا ندیدن که بخوان درکی داشته باشن. تحت تاثیر این حرفای زن ستیزی هن. و اینه که منو ناراحت میکنه. تو ببین، بشناس کسی رو که داری باش ستیز میکنی، خوبه بشناسی. آره من حتی تو قسمت های بعدی دوره رهبری اینو میارم که آقا میخوای یه نفر رو بجنگی، حتی اگر نابود کنی باید بشناسی نقطه ضعفاشو بدونی، نقطه قوتاشو بدونی، همه چیشو بدونی. حالا چه برسه به کسی که میخوای باهاش یک رابطه دو نفره شکل بدی، یک اتحاد عاطفی شکل بدی. میدونی این یه قضیه است. یه قضیه دیگه میدونی چیه؟ من واقعا با پسرهایی که با دخترها نمیتونن مود عاطفی برقرار کنن مشکل دارم. چون میدونی چرا؟ چون من مطمئنم یه مرد میتونه عاشق نشه و همچنان مرد باشه، ولی یه زن اگر حس عشق تو درونش نباشه به یه چیزی، به یه کاری، کلا حس عشق نباشه تو درونش، حس خالی بودن میکنه. قبول داری اینو؟ قبول دارم. و تو اگر میبینی قلب یه دختری خالیه و تو اینو میفهمی، اگر میخوای نقطه نفوذی برای کسی نمونه باید قلبشو پر کنی. اگر خیلی شما خوابتون میاد نه؟ نه شرمنده که خمیازه میکشم به خاطر شما نه نیست. سلامت. من دایرکتم میدونی یه سری پسرام اومدن گفتن سورن تو بلد نیستی. گفتم باش تو چی بلدی؟ گفتش دخترها مثل گلن. گفتم ایول میخواد الان از زنا خوب بگه. بعد گفت اگر هر روز بهشون آب ندی پژمرده میشن. و میدونی این دید که زنها رو فقط برای قضیه جنسی ببینن مردا که متاسفانه میبینن، دلیل شروع مرد ستیزی توسط زناست. قبول داری اینو یا نه؟ م، دلیل شروع مرد ستیزی حالا خیلی گسترده تر از رابطه جنسیه، ولی آره تا حدودی نه قبول. رابطه جنسی رو من نمیگم این که دیدگاه اصلا اسم زن میاد
اسم انسان نمیاد. اسم، میدونی اینا انسان نمیبینن، اینا یه موجودی رو میبینن که برای قضیه جنسی من ساخته شدن. این کاملا زن ستیزانه است. قبول داری اکثر پسرها اینجوریان؟ نمیدونم، انقدر شناخت ندارم که بین خودشون اینجوری فکر میکنن یا نه. حداقل نه نه، اون چیزی که در توی حرفاشون، توی رفتاراشون گاهن درز میکنه، اینا رو دیدی یا نه؟ آره، یه سری رفتاراشون هست. و قبول داری برای دختر خیلی این قضیه ترن آفه کاملا. دختر دیگه باید میره دوری کنه. یه قضیه هستش، باز من میخوام تو این لایو بگم، من خیلی به زودی دوره روان زن رو میخوام عرضه کنم. یه روان زن نیست، یه اسم خیلی خفن‌تری داره، اسم چیز خفن‌تری داره. و این لایوها رو کلا داریم میاریم که اصلا متوجه بشیم آقا ما واقعا زنا رو نمیشناسیم. من گاهن میگم به دانشجو، میگم آقا شما نمیشناسید و فکر میکنید میشناسید. من تو دوره مرد آلفا زنا رو توضیح ندادم. من تو دوره رهبری تو لاس اینا همش بخشی بوده، خود روان کار کرده روان زن رو من توضیح ندادم. یه بخشی که در مورد چی هدف میزدیم؟ درباره این که اینو مرد. میخواستم بگم. خیلی از پسرا، باز اینو من بهشون گفتم ولی خب دانشجوی من خدا رو شکر اینکه قبول کردن. خیلی از قبول داری این که مثلا یک پسری به یه دختری بگه من تو رو برای رابطه جنسی نمیخوام، سرد کننده است؟ اولا که دختر میدونه دروغ میگی. آره. این این به دختر اینو القا میکنه که تو منو یا احمق فرض کردی یا هم من میخوای سوء استفاده کنی که من شل کنم که راحت سوء استفاده کنی، یا خودت احمقی. آقا یه دختر خودش رابطه جنسی دوست داره، چه اشکالی داره؟ اگر عشقی باشه، اگر تکاملی باشه تو اون رابطه، اگر تعهدی باشه اینو تجربه کنه، اشکالش چیه؟ از راه درست اشکالش چیه؟ اگر حتی ببین بگیم طرف واقعا برای رابطه جنسی نمیخواد، خب اگر نمیخوای پس من با تو برای چی وارد رابطه جنسی شم؟ من دختر خودمو نمیخوام تجربه کنم؟ اینو چقدر قبول داری شما که خب این پسرا واقعا کنسلن؟ میدونید، من اگر یه مدت از رابطم بگذره و خب حالا ببینم طرف میل جنسی نداره، واقعا احساس بدی بهم دست میده خودم. واقعا احساس میکنم که شاید من براش جذاب نیستم. شاید حتی به این شک میفتم که داره خیانت میکنه، چون که داره نیازهای جنسیشو یه جای دیگه تأمین میکنه که نمی‌تونه با من تأمین کنه. ولی و اینکه این که بفرمایید. ولی اینکه همه رابطه رو به این بعد رابطه جنسی نگاه کنه درست نیست. آخه میدونی اصلا بیشتر دخترها، بیشتر پسرها با دخترها میدونی چرا وارد ارتباط میشن؟ به خاطر سکس. که به اون عضوه برسن. یعنی دخترها رو یک نگهبانی میبینن که از اون عضوه نگهبانی میکنن. و این دیدگاهیه که دخترها خیلیاشون، اونایی که زیاد در دسترسن توی پارتیا، من این مهمونی ها متاسفانه یه تایم زیاد رفتم، این دخترها اینا رو فهمیدن، میگن خب منم حال کنم بگذریم، شغل کنیم بگذریم. ولی دخترهایی که واقعا به خودشون اهمیت میدن، این باعث شده کلا از فضای پسر دور بشن، به فضای کار پناه ببرن. چقدر حرف منو تایید میکنی؟ ام، راستش من تا حالا این همه تخصصی به این قضیه فکر نکرده بودم. الان که شما اینو گفتیم واقعا ناراحت کننده بود و نمیدونستم که اینجوریه. و 1% اگه راست باشه منم واقعا ناامید کننده است برای منم. و منم پناه میبرم به کار. خب منم به دیگه نظر نمیتونم. خودت به نظر خودت با اون چیزایی که پسرها دیدی راسته یا نه؟ فکر میکنم تا حدودی راست باشه، متاسفانه. پسرها تا زمانی که عشق رو بد میدونن، عشق بازی رو بد میدونن و سکس رو خوب میدونن. میدونی یه پسری گوش میدی میدونستی به پسر دیگه بگه من عاشق فلانی ام، برای اون پسر نمره منفی کنار دوستاش؟
چرا؟ نمره منفیه. برای خیلی از دخترها هم الان نمره منفیه. بگه مثلا من فلانی میبینی من واقعا عاشقشم، مثلا واقعا حاضرم انتخاب نهاییم باشه، قبول کن پیش اکثر دخترها این نمره منفیه، پیش دوستای دختران. آره. و اگر دختری بیاد بگه که من فلان پسر رو تیغ زدم، کنار خیلی از دوستاش میتونه نمره مثبت باشه. اگر خیلی از پسرا بیان به دوستاشون بگن من فلان دختر رو باهاش رابطه جنسی برقرار کردم بعدش ولش کردم اشکشو در آوردم، کنار خیلی از دوستاش میتونه نمره مثبت و اعتبار باشه. اینو حرف من رو چقدر تایید میکنیم؟ آره ولی اینو هم قبول دارم، تایید میکنم. ولی اینو هم قبول دارم که عشق هم حسادت میاره. عشق هم حسادت نمیاره. پسرا مشکل دارن با عاشق شدن. من برای 4 سال من 4 سال 5 سال درس میدم، پسرا با عشق بازی مشکل دارن. پسرا عشق بازی رو میکنن، میدونی انگار یه تبلیغ دیدی وی پی ان میخواین از بشه، یه دونه تبلیغ 30 ثانیه بس میشه میاد، آره. میخوان اون 30 ثانیه تبلیغ رو فقط ببینن، اون زبده رو بزنن وی پی ان بس بشه. و تا زمانی که تو این دیدگاه هستید، من تو دوره روان زن باز اینا رو توضیح میدم. فکر کنم بعضی به هم ریخته اعصابت، درست میگم؟ نه اوکی هم. بفرمایید. این چیزا اصلا منو به هم نمیریزه. نظرت کلا درباره این چیزی که گفتم چیه؟ چقدرشو درست میدونی، چقدرشو غلط میدونی؟ اونایی که غلط میدونی هم بگو بهمون. دوست داشتم که درست ندونم. دوست داشتم که، ولی خب ناامید کننده است. یعنی متاسف شدم که شنیدم، ولی با دیگه چیزایی که تو قبلا مثلا دور و بری اینا دیدی با تیکه های پازل جور در میاد در فام یا نه؟ با تیکه‌های پازل جور در میاد. میخوام که نادیدش بگیرم ولی جور در میاد واقعا حرفاتون، که اینکه پسرا ارزشی برای عشق قائل نیستن و بین دوستاشون بد میبیننش. یه پسری اگر بگه دختری و من عاشقشم میخوام مثلا باش زندگی کنم، توسط تمام جمعای اون پسر طرد میشه. یه دختری هم تو جامعه فعلی اگر بگه من پسری رو میخوام انتخاب نهاییمه، میخوام باش زندگی کنم، به قول شما حسادته. خب ولی همون حسادته، اصلا کاری نداریم ریشش حسادته یا هر چیز دیگه است، باز از جمع دوستاش احتمالاً که طرد بشه بالا نمیره. چرا دیگه؟ یکی از عواملی که طرد میشه از جمع دوستاش همون پسر است که اون بهش میگه با فلانی نگرد، این اینجوری گفت دیگه، این دشمن رابطمونه. یکی از دلایلی که طرد میشه یا طردش میکنن همون وجود اون پسر است پیش دوستاش. میدونی من توی دختران یه چیزی رو خیلی تحقیق کردم. اولین نصیحتی که به هم دیگه میکنن و بزرگترین نصیحتی که به هم دیگه میکنن اینه که به خاطر پسره به خانوادت به دوستات پشت نکن، چون اون ولت میکنه. آره اکثرا خب یه هم. سوال، اکثرا درست میگن؟ نه درست میگن. پسرا تستوسترون لازم ندارن که ول میکنن، مرد مگه ول میکنه؟ مرد چه دختری رو بخواد چه هدفی رو بخواد ول مال اونه، عقب نمیکشه. من 1 سانتی متر عقب نشینی نمیکنم، مرد عقب نمیکشه. مرد ببین، مرد یه بار پس داده بشه میگه دختر اینجوری منو پس میزنه، بذار یه جوری که ببینم چجوری میشه باشه ارتباط گرفت. آره. مثلا میره دختر رو مطالعه میکنه میبینه عاشق کتابه، میره بعد حالا باز دورا دور مطالعه میکنه میبینه دختر رفت کتاب فروشی، میره کتاب فروشی میگه آقا این چه کتابی خرید، میگه فلان کتابو تو فلان ژانره. میاد تو اون ژان میپرسه آقا چه ژانرهای دیگه‌ای هم تو این ژانر جذابه، میگه مثلا فلانی. میره اون کتابو میخره، شمارهشو مینویسه صفحه اول، به دختر هدیه میده. ببین چقدر ریلکس تونستی جذب کنی با 100 تومن 200 تومن کتاب خریدن. منم. دختری که به هیچ کی پا نمیده، به هیچ کی شماره نمیده، چون شماره دادن یه کار بدی میدونه رو وارد دایره ارتباطیش شدی. میدونی چقدر گنگه؟ و من گاهن به دانشجو میگم آقا من تقریبا هر کسی رو میخواستم تونستم جذب کنم، باورشون نمیشه، فکر میکنن دروغ میگم. من استراتژی میشینم، من بازی، میدونی من بازی نمیدم طرفو، من بازی میکنم، این شطرنجه. من مطالعه میکنم طرفو و این رو میخوام یاد بدم به شما کسی که با من آشنا نیستن.
میخوام یاد بدم دورام الان 2 تا دورام بی‌نظیره، یکی رهبری یکی لام الف سین. دوره جدیدم اسمشو نمیگم نیومده، اون اصلا درخواست نکنید. و نظر کلی در حرفی که زدم چیه؟ واقعا قبول دارم، ولی متاسفانه این تفکر زیادی میخواد که بتونی چجوری رفتار کنی، بتونی چجوری جذب کنی کسی که به اون مثلا یه چیزی علاقه داره، از در اون وارد بشی. متاسفانه نسل این پسرای جدید خیلی زود میخوان به چیزی که میخوان برسن، اصلا بابتش تلاشی نمیکنن. میدونی هیچ این پسرای امروزی گوش میدی میخوان سریع بیادبیه میگم به سکس برسن، آره. میرن با دختری که با همه سکس میکنه باهاش سکس میکنن، بعد تهش هم میگن تو خرابی. خب آقا تو دختر سالم میخوای پس چرا رفتی با اون؟ چون که حوصله نداره دیگه، حوصلش سر. ارزشو نداره، شکار ارزه میخواد، لاشخوریه که ارزه نمیخواد. یه گوشتی یه جا افتاده تو هم یه گاز بزنی، اینه که ارزه نمیخواد. و من کلا لاشخوری تو خونم نیست. و یه چیزی که بازم لاشخوریه میخوای شما بگی درباره کسایی که به من درباره کسایی که میخوان استخدام بکنن، اونم میخوای خودت شما بگی که لاشخوریه؟ آره، اونم یا میخوای من بگم یا میخوای من بگم توضیحش میخواد میخوای بدی؟ به ظاهر میخوان استخدام کنن، در باطن هدفشون یه چیز دیگه است. یه چیزی اتفاقا ترند شده بود، یارو میگفت استخدام منشی برای وکالت. پست دیدی آگهی دیوار؟ دمش. میخوای یه ذره خودت توضیح بدی؟ من حرف نزنم که باز بگن حرف داری آره. میذاری. من حرف بزنم میگن باز حرف داری میذاری دهن خانم مثلش. میخوای خودت توضیح بده، خودت بگو. من از تجربهم بگم نه یا؟ نه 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 تجربت نه همین که ببین ما یه چیزی داریم با شرف بتونی دختری رو به دست بیاری، یه چیزی داریم با تنبلی و لاشخوری بخوای دختری رو به دست بیاری. اینو میخوام یه توضیح بدی که خودم توضیح دادم تموم شد. با تنبلی و لاشخوری که میشه همون درخواستای کار که میبینید توی دیوار میزنن، دختر مجرد باشه، سن زیر 30 سال، قد فلان، وزن فلان، ظاهر ایدئال. اون سایت همسریابی را انداخته، اون استخدام نمیخواد کنه. سایت دوست دختر یابیه، اون کاملا آگهی دوست دختر یابیه، اون مشخصه که به پسرایی که میرن چه میدونم وارد پارتی و اینا میشن، اونم لاشخوریه دیگه. اون دختری که اونجاست طبیعتا وجهه قبول درست. داری اگر دختری مست باشه و ندونه چی کار میکنه، اگر به اون دست بزنی یا دست جنسی کنی، دست جنسی بزنی، این لاشخوریه؟ لاشخوریه. و قبول داری یه دختری اگر بفهمه پسری همچین شخصیتی داره حالش از اون پسر به هم میخوره؟ بعدن که مستیش بره نه نه اون از. دختر نه، یه دختر سالم که دنبال رابطه است، آره، بدون این مرده از این کارا کرده. متنفر میشه. و قبول داری خیلی دخترها تاکید دارن روی خوی مرد که مثلا لاشخور باشه یا شکارچی باشه. خیلی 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 تاکید دارن. خیلی خیلی تاکید دارن چجوری غذا میخوره. خیلی مهمه. دخترها دنبال مریضی که نیستن. کسی که نه مثل مریضی رو کاری نداریم، مریضی مثل جنسی رو کاری نداریم. خودم دارم بررسیش میکنم، کسی که لاشخور باشه ایدز متحرکه. چرا آدم بخواد با ایدز متحرک بره تو رابطه؟ حالا فکر کن ایدز نداره دیگه چی؟ ببین اخلاق اینجوریه، اخلاق تغییر میکنه. اون شخصیت پاک و معصومی که داری 4 بار که لاشخوری کنی تخریبه، چون عادت میکنی، نمیخوای دیگه تلاش کنی. خب حالا یه نکته میخوام بهت بگم، خیلی بحث سنگین روانشناسی ها. قبول داری اگر یک دختری توسط لاشخورها سکس کنه جذابیتش میپره و نابود میشه، ولی اگر توسط راه درست و با عشق و به دست آورده شدن درست سکس کنه جذابیتش حتی بیشتر میشه؟ زیباتر میشه. پس قبول داری تو هم؟ بله، کاملا.
و اینکه یه انرژی میده وقتی که چی میده؟ انرژی خاصی میده. وقتی که با لاشخورا باشه یه انرژی میده، وقتی که مثلا با یه آدم دو آدم درست حسابی باشه یه انرژی مثبتی میده. جالبه. حرفای خوبی زدیم. میخوای جنبندی هم بکنیم؟ بله جنبندی کنیم دیگه. شما میخوای جنبندی بکنیم؟ من حرفا رو زدم دیگه. شما هم میخوای اگر نکته جا مونده یا چیزی به ما بگید. ام، در مورد فمینیسم هم من میخواستم یه چیزی بگم. فمینیسم یک قانونه، یک قانون کشوریه همون جوری که گفتید. و الان چیش داره رعایت میشه؟ توی برابر ایران توی آره ایران آره برابری دیش ایران داره. فمینیسم. تو ایران قانونی فمینیسم نیست، نه. نه دیگه. برابری دیه داره رعایت میشه یا برابری حق الارث داره رعایت میشه یا برابری اجازه داشتن مستقلانه برای خروج از کشور، نه با اجازه پدر نه با اجازه همسر، داره رعایت میشه. شما اگر بری پست بخوای بستت رو تحویل بگیری که شناسنامه فرزندت باشه، به من مادر شناسنامه فرزندم رو نمیدن، میگن یا پدرش بیاد یا پدر پدرش بیاد، یعنی پدر بزرگش بیاد. و این به نظر من واقعا چی برابره که دنگ کافه برابر باشه؟ چی برابره اگه بخوایم به این بعد نگاهش کنیم؟ آخه میدونی بگیم این حتی فمینیستی نیستش که، این برابریه. آره این بگیم حقوق اصلا اولیه خانوم هست، اصلا هیچ ربطی به فمینیستی نداره. همون دیگه حقوق اولیه‌شون هم رعایت نمیشه، بعد دنگ کافه ببین میخوای تو. همین که گوش یه چیزی بهت بگم، یه حقیقتی رو بهت بگم. انقدر از حق بودن حقیقتم عجیبه، فقط تایید میکنی منو. همینا که طرفدار برابری کافن، اگه پدرشون یه اتفاقی بیفته خدایی نکرده فوت کنه، ارث و حاضر نیستن با خواهرشون برابر تقسیم کنن. 100% من دیدم، کاملا حرفتون رو قبول دارم. پس اینا دنبال برابری نیستن. کسی که دنبال برابری اولا که برابری، ببین برابری قانونی با برابری توی رابطه فرق میکنه. من ببین قاطی نکنید. با لغت ها خیلی بعضیا بازی میکنن، میخوان به نتیجه که میخوان برسن. توی رابطه آقا، من مثلا با ادمی پرکار هر موقع جلسه دارم، من اولش گفتم آقا این بیزینس وقتی مدیرش منم، اصلا شما اجازه نداری قرار رو حساب کنی. و فکر میکنم 10 بار اینم قرار گذاشته، 10 بارش هم من این کارو کردم و وظیفمه. من مدیر این بیزینسم، وظیفم اصلا. اگر بیزینسی بود که اشتراک 50-50 بود، حالا میشد راجبش گفتگو کرد. حالا رابطه هم قضیهش همینه. شما وقتی مرد رابطه، اصلا مرد روش اصلا روت میشه بگی مردم بعد دختر دست تو جیبش کنه؟ من نمیدونم از چی روشون میشه. واقعا چقدر قبول داری قبیه زشته؟ خیلی زشته. من مرد خجالت میکشم. و بعد میدونی میدونی جالب اینه، میگن دخترها پول پرست شدن. خب چی میخوان ازت؟ یه دونه ماشین میخوان. اصلا ماشین، یه چیزی بهت بگم، شما اگر ببینی یه پسری پسر مناسبی ماشین نداره، باش اوکی نمیشی؟ ماشین نداره با حالا این یه موتور داره ولی پسر مناسبیه، میدونی که یه روزی صاحب این چیزا میشه. میشم، چرا که نه؟ مگه ملاک ماشینه؟ ملاک ولی شخص. اون ولی قبول کن اون ماشینه وسیله حفاظت از دختره. آره تو ماشین ماشینت میذاری، شیشه رو میدی بالا، نگاه دیگه نامحرم، شیشه انقدر دودی باشه کمتر رو دختر میفته. و یه چیزی من عرض کنم و خدمتتون. اینم بهت بگم، معادل شمشیرزنی و هنر شمشیرزنی و قدرت و زور بازو توی زمان قدیمه. شما بنز داشته باشی، بی ام داشته باشی، من خودم ندارم دارم میگم، شما اینا داشته باشی همزمان یه اباحتی هم داری. مثل چی؟ مثل زمان قدیم، انگاری که شمشیر گنده داره. این شمشیر رو میبینی، همینو باش میجنگم بات. مثل اسب دیگه، مثل اسب مثل اسب درشت داری. آفرین. با همین اسبه میگیرم روت. این قدرته. بعد قدیم یه اسبم به تو میدادن هدیه.
میدادن؟ من نبودم. آره من بودم میدادن. میگفتی جان، میفرمودی. بله. و هرچی که سن آدم بالاتر میره فکر میکنه به خودش و زندگیش و به اون پسری که داره باش اوکی میشه. من الان 24 سالمه. و اکثریت دوستام که دخترن ماشین دارن. منم خودم داشتم، به دلایلی فروختم. و فکر میکنم که یه پسر 24 ساله، یه پسر 25 ساله، خب یه ماشین نداره، خودش نداره، اوکی، نتونسته جمع کنه، یه خونواده درستم نداره که آخه بهش یه بگه سوال، تو یا 25 سالته، 25 سالته، خب 24. نه شما رو نمیگم، پسر 25 ساله رو مثال زدی. پسر 25 ساله از 15 سالگی میتونسته کار کنه، تو این 10 سال یه پراید یعنی در به داغونم نتونستی بخری. همون دیگه. حالا فدا سرت، اقلا طوری رفتار کن، طوری کار کن که دختر این پتانسیل رو تو ببینه که از توی بخاری بلند میشه، یه مردی تو وجود داره. اصلا قبول داریم مردگونگی توی جنگیدنه و جنگ امروز مهمترینش جنگ بیزینسه؟ آره یعنی مردی که نتونه خوب بیزینس کنه، خوب موفق باشه، به نظرم مرد نیست، اخته. درسته. و خب این یه احساس ضعیف بودنی به دختر میده، خب که این آدم با 25 سال سن چیکار کرده که الان یه پرایدم نداره؟ چیکار کرده؟ من این انقدر به دانشجوام میگم آقا ببخشید واسه حرفت، بله ببخشید بفهم. واسه حرفت، من میگم آقا شما سنتون کمه، هی بهشون میگم، هی با من مخالفت میکنم، میگم آقا تو سنت کمه دنبال پول باش، تو سنت کمه دنبال شغل باش، تو سنت کمه دنبال بیزینس باش، تو سنت کمه دنبال قدرت باش. چقدر یه سوال دارم، فکر کن یه پسری خب توی شهر مثلا کوچیک مثل هشتگرد، فکر کن یه پسری اصلا شغل عجیب و غریب هم نه، شرکت و کارخونه نه، تعمیرگاه ماشین داره، ولی بهترین تعمیرکار هشتگرده. قبول داری برای دختر همین که بگی یک تعمیرکار هشتگرده جذابیت میاره؟ 100%. 100. برنده است، تو حوزه خودش حوزه بهتریناست. تلاش برای دختر جذابه. آدمی که با قدرت تلاش میکنه. و منی که مثلا یکی بیاد به من بگه ماشین ندارم، من اون احساس تلاش رو ازش نمیگیرم. داشتی چی کار میکردی که ماشین نداری؟ داشتی لم یا میدادی؟ دختر بازی میکردی، یا پای چیز اشتباهی عمرتو گذاشتی که شکست خوردی، نتیجه نداشته، پس توی شکست خورده ای، پس حق بده که باید ازت بدم بیاد. همونطوری که آره. ببین پسرا، اگر یه دختری بره خودشو تو پارتی در اختیار 10 تا پسر بذاره، میگن توی دختر شکست خورده و بازنده ای. وقتی یه پسری هم دیگه واقعا 30 سالش میشه هیچی نداره، خب آقا تو هم بازنده ای. تو هم بازنده ای. آره قبول درسته دارم. اون بازنده است، نباید این کارو میکرد، خب تو چی کار کردی؟ بازنده ها رو جذب میکنه. آره قبول دارم، همین دخترایی که نصیب اینجوری بودن تهش به همینا میرسن، اینو من قبول دارم حرفت. چرا؟ چون اون مردی که واقعا جنگنده باشه تو بیزینسش، جنگنده هم هست که دختر ایدئالش رو به دست بیاره. اصلا ربطی به ماشین و خونه نداره. به روحی است، به درونه، به اینجاست. آره من خودم به شخصه با اینکه زنم ولی آدم کاری هستم. روحیه مثلا پیشرفت دارم و دوست دارم اون پارتنرم توی این روحیه کاری خیلی قوی تر باشه. و کسی که توی روحیه کاری قویه به همه چی میرسه. آفرین. شاید مخصوصا طول بکشه ولی تضمینیه، کسی که عقب نمیکشه قطعا میرسه. ولی مثلا خصوصا پسرا که مثلا از 13 سالگی 14 سالگی دوست دارن رانندگی کنن، میرن آفرین. سواری، میرن توی این چیزا، میرن موتور سواری. چرا این دوست نداری یه کسی بشی، یه مایه‌ای در بیاری؟ تو اصلا اون 13 14 سالگی رو دارم میگم و پسرا رو میگم. میگم چرا به جا مثلا ولگردی توی خیابون دوست نداری یه کسی بشی؟
توی 13-14 سالگی فکرش نمیرسه به اینکه بخواد یه کسی بشه. توی تهش 13. هم میشه 30 سالش، تهش هم میشه 30 سالش، بازم چیزی نیست. آره باید آن داده بشه اینا که از اون موقع فکرش باشن. امیدوارم که من خیلی دوست دارم عشق مثل زمان قدیم، نمیگم مال چه زمانی، خیلی دوست دارم عشق به ایران برگرده. ایران سرزنده بشه، ایران با شرف بشه. مردای زمانی سیبیل گرو میذاشتن، میگفتم به این شرفم قسم پول یه خونه به من دادی رو برات میارم. کل اعتبارشون این سیبیله بود. به خاطر این یه سیبیله ببین حاضر بود طرف خونه خودش رو بفروشه، قرضه رو بده. این مردیه که مرده. و الا پسری که یه چیزی بگه فرداش یادش رفت وای. خب انتظار داریم مثلا ببخشید دختر جذبمون شه بگه بیاریم با هم دیگه خونه خالی؟ اگر این انتظار داری واقعا فیلم سوپر زیاد میبینی. تو دنیا تو دنیای واقعی این شکلی نیست. تو دنیای واقعی این شکلی نیست. و من دوست شمام و من برادر شمام، یا برادر کوچیکتر یا برادر بزرگتر. من دوست شمام که دارم اینا رو میگم. و اگر شما استفاده کنی هیچ کسی هیچ بستری ببین مدرسای دیگه رو من دیدم میرن این دختر رو میارن که طرف خودشونه، هر چی اینا میگم آره دکتر، هیچ کی این بستر رو فراهم نمیکنه این دختر رو بتونه آزادانه نظرش رو بگه. من به شما گفتم منو پشت سر تایید کن، هر چی گفتم میگفتم مخالفتم داشتی بگو. دوستان من اینو بگم که ما هیچ هماهنگی سر چه لایو قبلی چه این لایو با هم نداشتیم که چی بگیم. نهایتا من برای لایو قبلی هیچ متنی آماده نکرده بودم، ولی برای این لایو آقای حسینی برای من موضوعش رو فرستاد و من یه سری متنها آماده کردم که بگم، حتی برای ایشون نفرستادم، یعنی اصلا نمیدونستن که من میخوام چی بگم در موردش. در این حد هماهنگ نشده است و در این حد هیچی پشتش نیست. شاید توی فضای مجازی خیلی دروغا رو ببینید و خیلی ها تظاهر کنن که فیلم بازی نمیکنن، ولی میتونم به جرئت بگم ما هیچ فیلمی بازی نکردیم، هیچ چی رو هم از خودمون هماهنگ شده با خودمون براتون نمیگیم اینجا. 100% احساسات و افکار واقعی هن. میفهمن کسی خودشون. ببین کسی که فقط بفهمه میفهمه. خب من یکی نفس بکشه میفهمم دروغ میگه یا راست میگه. کسی که بخواد بفهمه میفهمه، کسی که نخواد بفهمه خب نمیفهمه. من چیکارش کنم؟ 100 تا آیه و قسم هم بیاری نمیفهمه. درسته. و اون موضوعاتی که آره من با هم دیگه گفتیم آقا حول محور اینا خواهد بود، هرچند که باز یه ذره بحث طول کشید. الان فقط روی اشتباهات مردا بودیم خب و یه مقدار روی جذابیت هم بودیم، ولی بحث به نظرم با 100% اوکی نشد. ولی به نظرم کم کم ببندیم این بحثو. شارژ گوشی من کمه و واقعا هم فکر کنم از ساعت 10:45 2 ساعت تو لایویم. ایول. آره من لایو کم کم ببندم چون سر 2 ساعت فکر کنم اینستاگرام خود به خود میبنده. من ببندم که بشه سیوش کرد. بله اوکی. من خدافزی میکنم با خیلی شما خوش اومدین، خیلی و خوشحالم که از باتون. افتخار اینو اول دادین، دوم اینکه جرأت اینو داشتید که خودتون باشید. این برای من قشنگه. متشکرم. سلامت باشید. لطف کردین. شب بی‌نظیری داشته باشید. بعد اینکه امیدوارم همه هر جا که هستن موفق باشن و تلاش کنید برای چیزی که میخواید و دست نکشید. حالا دختر باشه، هدف باشه، مهاجرت باشه، موقعیت باشه، براش تلاش کنید و اینجوری بهتره. شب شما بخیر. شب بی‌نظیری داشته باشید. خدا نگهدار. خدا نگهدار. و اینکه نظراتتون رو برای من توی دایرکت و تلگرام بفرستید. دیگه واقعا نظر منفی فکر نمی‌کنم. انقدر وقتی ریلکس من دارم هم عیبا رو میگم هم مثبت رو میگم، نظر منفی انقدر وجود داشته باشه. ولی خب اگر داشتین برای از پرکار بفرستین، برای من انتقال میدن. شب بی‌نظیری داشته باشید.